چیزی که تو فکرته رو بخر. دیجی کالا. HMD امسال با دستی پر به کنگره جهانی موبایل اومده بود. فنلاندی‌ها دیروز توی رویدادی کوتاه از نوکیا وان، نوکیا 8110، نوکیا 6 جدید، نوکیا 7 پلاس و نوکیا 8 سیروکو رونمایی کردند. نسخه ارتقا یافته نوکیا 6 یه محصول میان رده با بدنه فلزی و خوش ساخته که توی دل خودش سخت افزار نسبتاً قابلی رو جای داده. نمایشگر 5.5 اینچی فول HD با پوشش گوریلا گلاس 2.5D، پردازنده اسنپ دراگون 630، 4 گیگابایت رم و حافظه 32 یا 64 گیگابایتی در کنار نسخه خالص اندروید 8 اوریو همگی باعث میشن تا این گوشی عملکرد خیلی سریع و روونی داشته باشه. از اون گذشته با توجه به استفاده این نوکیا 6 از اندروید وان میتونیم امیدوار باشیم که این گوشی آپدیت ها رو خیلی سریع دریافت کنه. دوربین 16 مگاپیکسلی نوکیا 6 با همکاری زایس ساخته شده و عکس های قابل قبولی میگیره. یه باتری 3000 میلی آمپر ساعتی وظیفه تامین انرژی نوکیا 6 رو بر عهده داره که با توجه به پردازنده کم مصرف و نمایشگر فول HD این گوشی کافی به نظر میرسه. HMD قیمت نوکیا 6 رو $343 در نظر گرفته. اما بدون شک یکی از جذاب‌ترین محصولات رونمایی شده تو کنگره امسال نوکیا 7 پلاس. این گوشی اولین محصول HMD با نمایشگر کشیده 18:9 و حاشیه باریک محسوب میشه. نوکیا 7 پلاس هم مثل برادرش بدنه فلزی یک پارچه داره که پوششی شبیه به سرامیک روشو فرا گرفته. نمایشگر 6 اینچی گوشی از یک پنل FHD پلاس استفاده میکنه که تصاویر شفاف و با دقت رنگ مناسبی رو به نمایش میذاره و یک پوشش از جنس گوریلا گلاس 2.5D ازش محافظت میکنه. نوکیا 7 پلاس از پردازنده اسنپ دراگون 660 و 4 گیگابایت رم برای پردازش تسک ها استفاده میکنه. و از اونجایی که سیستم عاملش به لطف پروژه اندروید وان نزدیکترین نسخه به اندروید اوریو خالصه، برای همین عملکرد گوشی خیلی نرم و روونه. ضمن اینکه باتری حجیم و 3800 میلی آمپر ساعتی این گوشی روی کاغذ شارژدهی خیلی خوبی رو به ارمغان میاره. 7 پلاس از یه دوربین دوگانه با سنسور 12 و 13 مگاپیکسلی و لنزهای زایس استفاده میکنه که HMD مانور زیادی روش داده و تو نگاه اولیه ما هم تصاویرش مطلوب به نظر میرسیدن. HMD قرار این گوشی رو توی 2 تا نسخه 32 و 64 گیگابایتی و با قیمت پایه $399 عرضه کنه.